حسنی نگو یه دسته گل. توی ده شلمرود حسنی تک و تنها بود. حسنی نگو بلا بگو، تنبل تنبلا بگو. موی بلند روی سیاه، ناخن دراز واه واه واه. نه فلفلی نه قلقلی، نه مرغ زرد کاکلی، هیچ کس باهاش رفیق نبود. تنها روی سپایه نشسته بود تو سایه. باباش میگفت حسنی میای بریم حموم؟ نه نمیام، نه نمیام. سرتو میخوای اصلاح کنی؟ نه نمیخوام، نه نمیخوام. الاغ خوب و نازنین، سر در هوا سم بر زمین. یالت بلند و پرمو، دنبت مثال جارو. یک کمی به من سواری میدی؟ نه که نمیدم. چرا نمیدی؟ واسه این که من تمیزم، پیش همه عزیزم. اما تو چی؟ موی بلند روی سیاه، ناخن دراز واه واه واه. قازه پرید تو استخر. تو اردکی یا قازی؟ من قاز خوش زبانم. میای بریم به بازی؟ نه جانم. چرا نمیای؟ واسه این که من صبح تا غروب میان آب کنار جو، مشغول کار شستشو. اما تو چی؟ موی بلند روی سیاه، ناخن دراز واه واه واه. در وا شد و یه جوجه دویده آمد تو کوچه. جیک جیک زنان گردش کنان، آمد پیش حسنی. جوجه کوچولو کوچول موچولو، میای با من بازی کنی؟ مادرش اومد. قد قد قدا، برو خونتون تو رو به خدا. جوجه ریزه میزه، ببین چقدر تمیزه. اما تو چی؟ موی بلند روی سیاه، ناخن دراز واه واه واه. حسنی با چشم گریون پا شد و آمد تو میدون. آی فلفلی، آی قلقلی، میاین با من بازی کنین؟ نه که نمیایم. چرا نمیاین؟ فلفلی گفت من و داداشم و بابام و عمو هفته‌ای 2 بار میریم حموم. اما تو چی؟ قلقلی گفت نگاش کنین. موی بلند روی سیاه، ناخن دراز واه واه واه. حسنی دوید پیش باباش. حسنی میای بریم حموم؟ میام. سرتو میخوای اصلاح کنی؟ میخوام. حسنی نگو یه دسته گل، تل و تمیز و توپل مپل. الاغ و خروس، جوجه و قاز و ببعی، با فلفلی با قلقلی، با مرغ زرد کاکلی، حلقه زدن دور حسن. الاغ میگفت کاری اگر نداری، بریم الاغ سواری. خروسه میگفت گوگلی گوگو گوگلی گوگو، هرچی میخوای فوری بگو. مرغ میگفت حسنی برو تو کوچه، بازی بکن با جوجه. قازه میگفت حسن بیا با هم دیگه بریم شنا. توی ده شلمرود حسنی دیگه تنها نبود.